یه اتفاق خیلی مهم پشت درهای بسته کاخ سفید افتاده که اگر درست بهش نگاه نکنید فکر میکنید فقط یه دعوای اداری ساده است، اما وقتی جزئیاتش رو باز کنیم میبینیم که این میتونه یکی از بزرگترین اعترافهای ضمنی آمریکا به شکست پروژه نظامیش توی غرب آسیا باشه. امروز میخوایم قدم به قدم این ماجرا رو براتون باز بکنم، تصویری که خیلی متفاوت تر از اون چیزیه که رسانه‌های غربی معمولاً نشون میدن. درود بر شما، اینجا کانال زاغ مدیاست و من هم مخلص شما جلال هستم. همراه من بمونید چون این ویدیو خیلی مهمه، چون داره به کل معادله خاورمیانه شکل جدیدی رو میده. این رو هم طبق معمول باز بهتون بگم، اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنین و از ویدیوهای آینده ما باخبر بشین. لایک هم فراموشتون نشه. چند روز پیش واشنگتن پست یک گزارش رو منتشر کرد که باعث شد ترامپ به شدت عصبانی بشه و اون رو یک گزارش دروغ بخونه. اما وقتی گزارش رو دقیق میخونید میبینید چیزی نیست که بشه راحت ردش کرد، چون واشنگتن پست بدون مدرک همچین چیزی رو منتشر نمیکنه، مخصوصا که میدونه ترامپ و کابینش و اطرافیانش چقدر نسبت به رسانه‌ها واکنش تند نشون میدن. طبق این گزارش توی یک جلسه کابینه که توی کمپ دیوید برگزار شده، ترامپ از وزیر جنگش یعنی هکست خواسته توضیح بده که چرا ذخایر بعضی از مهمات دقیق و سیستم‌های دفاع موشکی اینقدر کاهش پیدا کرده. اما نکته مهمتر از خود کمبود مهمات یه جمله دیگه است. ترامپ از کاهش سطح آمادگی نظامی ارتش هم ابراز نارضایتی کرده. یعنی موضوع فقط سر تموم شدن موشک نیست، کل توان عملیاتی ارتش آمریکا زیر سواله. این حرف رو باید کنار یه واقعیت دیگه بذاریم. ارتش آمریکا خیلی وقت دیگه اون اباحت سابق رو نداره و یه ارتش واقعا آماده برای یک جنگ زمینی گسترده نیست. حتی توان بسیج یک تیپ نیرو برای جایگزینی نیروهاش توی اروپای شرقی هم براش سخت شده و همیشه با کمبود نیروی انسانی داره دست و پنجه نرم میکنه. محل برگزاری این جلسه هم خودش خیلی مهمه. کمپ دیوید معمولاً برای جلسات روتین کابینه استفاده نمیشه، بیشتر برای تصمیم گیری های حساس امنیت ملی و بحران های واقعیه. یعنی خود این انتخاب این مکان نشون میده که موضوع فراتر از یک گزارش خبری ساده بوده و تیم ترامپ این مسئله رو واقعاً جدی گرفته. سوال اینه، با وجود این که وزارت جنگ آمریکا هر سال صدها رزمایش رو برگزار میکنه و حدود 10% از یک بودجه 1000 میلیارد دلاری رو صرف افزایش آمادگی میکنه، پس چرا الان اینقدر ضعیف به نظر میاد؟ به نظرم بعد از اشغال افغانستان و عراق ژنرال ها عملاً دارن به بالادستیشون دروغ میگن. یه بخش کوچیک از نیروهای ویژه بار همه عملیات ها رو به دوش میکشن و با عملیات های کوچیکی که پوشش رسانه‌ای هیجانی هم داشته باشن یه توهم قدرت جهانی اول رو توی دنیا برای مقامات آمریکایی ساختن. یه مقایسه تاریخی هم بیایم اینجا انجام بدیم. همون ارتشی که سال 1991 ارتش عراق رو از کویت بیرون کرد برای رویارویی با یه ابرقدرت واقعی یعنی شوروی اون سالها آموزش دیده بود، زنجیره تدارکاتی قوی داشت و فرماندهیش هم تجربه واقعی جنگ داشت. اما ارتشی که داریم امروز می‌بینیم توی بیش از 2 دهه گذشته هیچ جنگی با یک ارتش منظم رو نداشته، همش یا بمبارون از آسمون بوده یا عملیات‌های کوچیک نیروهای ویژه با تبلیغات بزرگ. یعنی نسل فعلی فرمانده‌های آمریکایی اصلاً تجربه واقعی مدیریت جنگ زمینی گسترده با یک کشور رو ندارن. Of Iran, is that something that you think is possible and what might that look like? This would be the mother of all fool's errands if the United States elected to send ground troops in. I mean, look at the reality. This is not Syria, it's not Libya, and it's certainly not Saddam Hussein's Iraq. This is really the first modern nation that the United States has gone to war against in terms of its capacity and its state institutions since World War II or Korea. And I think they are dramatically underestimating
what the IRGC is and also the fabric of Iranian society. See, when you start to believe your own delusions, when you start to... این توهم قدرت برای آدمی مثل ترامپ که خود بزرگبینه و کنارش وزیر جنگ مثل هکست که خودش رو باور کرده شرایط جالبی ساخته. هکست قبل از وزارت جنگ 15 سال بود که از ارتش جدا شده بود و مجری فاکس نیوز بود. ترامپ صرفاً به خاطر ظاهرشون رو انتخاب کرد. حالا همین وزیر جنگ داره معاون خودش رو مقصر کمبود مهمات معرفی میکنه که خودش نشون دهنده بی‌نظمی و کلاهبرداری اطلاعاتی توی بدنه وزارت جنگه. اما سوال اصلی اینه ترامپ دقیقاً چه گزارش رو خونده که انقدر ترسیده؟ به نظر من یا به نظر بیشتر تحلیلگرها ژنرال کین رئیس ستاد مشترک ارتش آمریکا گزارش دقیق تری رو بهش داده یا کسی که از داخل ارتش واقعیت رو میدونسته بهش رسونده که این ارتش حتی آمادگی یک عملیات زمینی ساده رو هم نداره، چه برسه به عملیات مثل نورماندی. همون حرفی که قبلا هم هکست درباره پیاده شدن نیرو توی سواحل ایران زده بود و باعث تمسخرش هم شده بود. اما حقیقتی که الان به ترامپ رسیده تلخ‌تره. تصویری که از قدرت ارتش آمریکا توی ذهنش بود فقط یک توهم مزمن بود. نکته مهمتر، وضعیت پایگاه‌های آمریکا توی غرب آسیا، شبکه‌ای که 27 پایگاه مهم و راهبردی رو شامل میشه و همه به هم متصل بودن، توی چند ماه گذشته عملاً توان عملیاتی خودشون رو از دست دادن. نمونه روشنش هم همین حملاتیه که اخیراً به پایگاه‌های الازرق و السلطی و از پایگاه‌های العدید کویت و همه پایگاه‌های اطرافیه که ایران با موشک‌های بالستیکش به این پایگاه‌ها حمله کرده و اونها رو تحت حملات شدیدی قرار داده که باعث خسارات بسیار سنگینی هم به اونها شده. تصاویر ماهواره‌ای که لحظه به لحظه منتشر میشن و خبرساز میشن نشون میدن که تجهیزات ارتباطی آمریکا توی این پایگاه‌ها منهدم شدن، رادارهای تاد نابود شدن و خیلی از سوله‌ها و تجهیزات اونها از بین رفتن. جالب اینجاست که خیلی از همین اصابت‌ها رو هم وزارت دفاع آمریکا تایید کرده. این یعنی حتی امن‌ترین و بزرگترین پایگاه آمریکا هم در منطقه در برابر یک پاسخ مستقیم ایران آسیب پذیر بوده که البته این برای خیلی قبله و الان دیگه خیلی دیگه از حملات ایران به این 22 تا پایگاه آمریکا این تصویر رو کامل از بین برده. مخصوصا پایگاه الازرق اردن که قرار بود بهترین پایگاه آمریکا برای حملات به ایران و آسیا باشه. ترامپ امروز به خوبی میدونه که دیگه دست برتر با آمریکا نیست. موشک‌های کروز و پاتریوت و تاد فقط بخش کوچکی از ماجرا هستن، نه کل داستان. در همین حال هم با تزریق بیش از 1000 میلیارد دلار پول به این ارتش، خود رسانه‌های غربی آمریکایی میگن سوء استفاده مالی هم توی این مورد به شدت بالا رفته. وقتی صحبت از سوء استفاده مالی میشه منظور فقط موارد کوچیک نیستش. وقتی بودجه سالانه بیش از 1000 میلیارد دلار جذب سیستم میشه که خودش هم نمیدونه دقیقاً چقدر مهمات واقعی داره، این یعنی یه بحران ساختاری عمیق، همون چیزی که باعث شده حتی خود وزیر جنگ هم نتونه توضیح بده که چرا ذخایر مهمات اینقدر پایین اومده. نکته جالب دیگه اینه که طبق همون منابع این تحولات و گزارش واشنگتن پست نتیجه مستقیم عملکرد یه نسل جوان از افسران و تحلیلگرای نظامی ایرانیه که تونستن با دقت این وضعیت رو رصد و افشا کنن که اگر درست باشه خودش یه پیام جنگ اطلاعاتی و رصد میدانی دیگه فقط دست ابرقدرت‌ها نیستش. همه این نارضایتی گسترده‌ای توی سطوح مختلف ارتش آمریکایی که الان ایجاد شده این رو نشون میده که رفتار خارج از عرف هکست، یعنی سرگرد سابق، در برابر ژنرال‌های 4 ستاره‌ای که 4 دهه سابقه فعالیت داشتن باعث شده سطح نارضایتی خیلی بالا بره، حتی صحبت از نافرمانیه. سوال اصلی نیروها اینه که چرا باید به خاطر اسرائیل و طبق دستور نتانیاهو وارد جنگ بشن. گزارش دیگه‌ای هم نشون میداد که افسران اسرائیلی توی پنتاگون حضور دارن و به ژنرال‌ها و افسران آمریکایی امر و نهی هم میکنن، تصویری که هنوز از ذهن نظامی‌های آمریکایی پاک نشده. جالب اینه که این بحران فقط از زبون خود آمریکایی‌ها هم داره تایید میشه. مارکسیان، تحلیلگر ارشد مرکز مطالعات راهبردی و بین‌المللی یا همون CSIS در واشنگتن توی گفتگو با رسانه آمریکایی گفتش که این کمبود مهمات اگر جبران نشه یه ریسک جدی و میان مدت رو برای آمریکا ایجاد میکنه تا در مقابل چین نتونه مقاومت بکنه و این موضوع تا 4 تا 5 سال آینده روی تصمیم‌های نظامی آمریکا سایه میندازه. اون حتی گفت که این بحران قابل پیشگیری بود.
و اگر ترامپ زودتر مثلا توی هفته 5 جنگ با ایران توافق آتش بسی رو انجام میداد، الان انبارهای مهمات اینقدرم خالی نبودن. از طرف دیگه شبکه CNN هم به نقل از منابع نزدیک به کاخ سفید گزارش داده که ژنرال دن کین، رئیس ستاد مشترک ارتش آمریکا، عملاً دنبال یه راه خروج از جنگ با ایران. الجزیره هم این رو منتشر کرد. یکی از منابع این گزارش حتی صراحتاً گفته که کین از عهده این بحران بر نمیاد. همین گزارش اضافه میکنه که داخل دولت هم تحلیلگرای مستقل بیرونی معتقدن تنها راه شکست قطعی ایران یه عملیات زمینی بزرگه، تعهدی که میتونه جون هزاران سرباز آمریکایی رو بگیره و همین باعث شده فعلا هیچ داخل دولت آمریکا جرأت پیشنهادش رو نداشته باشه. البته این موضوع هیچ وقت رد نمیشه، شاید هر لحظه این اتفاق بیفته. این نگرانی درباره فرسودگی ارتش آمریکا موضوع تازه‌ای هم نیستش. مارک پری، تحلیلگر ارشد مؤسسه کوینسید برای دیپلماسی مسئولانه در واشنگتن، سالها پیش با استناد به یک گزارش قدیمی‌تر هشدار داده بود که افت مداوم آمادگی رزمی یگان‌هایی که نمیتونن اعزام بشن، هواپیماهایی که نمیتونن پرواز کنن، میتونه کار رو به جایی برسونه که ارتش آمریکا جنگ بعدیش رو ببازه. حالا با گذشت این سالها و با جنگ فرسایشی با ایران، این هشدار قدیمی داره دوباره زنده میشه. حتی مارک هیمیت هم، ژنرال بازنشسته آمریکایی، توی یکی از برنامه‌های خبری آمریکا صراحتاً گفت که کسی که فکر میکنه صرفاً با قدرت هوایی میشه یک کشور را به زانو درآورد، حتما خیلی ناامید میشه، چون این اتفاق قبلا هیچ جا نیافتاده و بعیدم هست که این بار اتفاق بیفته. به نظر اون ترکیبی از فشار اقتصادی، دیپلماتیک و کمی هم فشار نظامی تنها راه واقع بینانه برای عقب نشوندن ایران، البته نه یک پیروزی نظامی سریع و قاطع. So where does this war go? I should just say, for those who aren't familiar with your bio, you spent 20 years working for the Defense Department, 10 active, 10 as a contractor, I think that's right? Working a lot of the time on missiles and missile defense. So would say you're literally an expert on that subject. And our munitions stock is like a big factor in how this goes going forward. So where does this war go, do you think? You know, it's hard for me to imagine. We were talking about this beforehand about how I'm always just hopelessly naive and optimistic when it comes to all these things. I was the guy, full admission, before the Russian invasion of Ukraine, who was being like, no, I don't think they'll do it. That would be crazy. I said that on TV, unfortunately. Same thing as we were building up all of our munitions for this attack on Iran. I was the one saying, oh, it just doesn't make any sense. You know, just from a technical standpoint, from a logistical standpoint, this doesn't make any sense because we're not going to invade Iran. Iran knows we're not going to invade Iran. I'm doing it again, by the way, right there. But this was my thinking. And so there are, like, knowing those things, there are just certain limitations to what we can do in a standoff war, meaning a war where we're mostly launching munitions from outside of Iran's borders for fear of their own air defense network and flying our own manned aircraft over them. And also, you know, our strategy has changed over the last, over the course of the war on terror. We have this very strong dependence on unmanned drones, the Reapers now, the Predators famously in the Iraq and Afghanistan war, where, we've come to rely on them to a tremendous degree. But those things are not stealth platforms. You can't get real close with them. What you can do is launch long-range standoff weapons from far away. But there's only so much you can do with these things. People have this idea, I think, like if a missile hits this building that we're in, that's going to be really bad news for us. The people across the street, they'll probably be fine. This is not, these things are not nuclear weapons. Like a Tomahawk missile. You remember back when, in the first Trump administration, when he launched those Tomahawks at that Syrian airfield because they supposedly used chemical weapons. Yeah. Launched something like that 80, was a lie, I think we know. Yeah. He launched something like 80 Tomahawk missiles at this airfield, and it was back up and running a week and a half later. I mean, these things are not massive payload because they got to fly 600 miles or something to get to the target, right? So a huge portion of it is just the rocket fuel to get it there. And so the payloads are 500 pounds, maybe, a little more or less than that, which is, again, if you're in the building, that's bad news, but you're not going to level a civilization as Donald Trump keeps threatening using standoff weapons like that. And so knowing that and having a rough idea, it's been a while since I've been in the game, but having a rough idea of what our stockpiles are, of what's involved with, fighting a long-distance war like that, where our bases that are in theater are under assault and mostly not usable. این نظر این کارشناسه.
تحلیلگرا همشون به یه اجماعی رسیدن و میگن که وضعیت ارتش آمریکا اصلا خوب نیست. این ارتش توی بیش از 2 دهه گذشته با هیچ ارتش منظمی وارد جنگ واقعی نشده. نیروی هوایی و یه گروه کوچیک از نیروهای ویژه مثل سیلز و دلتا فورس همه مأموریت‌ها رو انجام دادن. همون ارتشی که سال 1991 ارتش عراق رو از کویت بیرون کرد برای جنگ با یه ابرقدرت واقعی آموزش دیده بود. اما امروز اون آمادگی دیگه وجود نداره و جالب اینجاست من یه چیز اینجا به شما بگم. تمام این نکات که من الان دارم براتون مطرح میکنم و بهتون میگم همه طبق گزارش‌ها و کارشناس‌ها و نظرات این تحلیلگرای نظامی غربی آمریکاییه که دارم به شما ارائه میکنم. تحلیلگران معتقدند که حالا که ترامپ میدونه اون تصویری که از قدرت آمریکا داشته صرفاً یه توهم بوده، باید دید چه تصمیمی میگیره. به نظر اونها ترامپ میدونه که تشدید تنش با ایران فقط میتونه به شکست‌های بزرگتر منجر بشه، اما چاره‌ای جز ادامه تهدیدها نداره، چون قدرت واقعی برای اجرای این تهدیدات رو هم نداره. البته باز هم میگم نظر این کارشناساست و هر لحظه هم اتفاقهای جدیدی شاید بیفته، چون به نظر من خودم به شخصه این یک جنگ موجودیتیه. یه نکته دیگه هم رفتار خود ترامپه، کسی که همیشه سعی میکنه تصویری که رهبر قدرتمند رو از خودش نشون بده، وقتی اینقدر علنی توی گزارش رسانه‌ای عصبانیتش رو نشون میده، خودش علامت مهمیه. رهبرایی که واقعا به قدرتشون مطمئنن معمولا به این راحتی جلوی رسانه‌ها از کوره در نمیرن. این یک واکنش تند بیشتر از نشونه قدرت نشونه ضعفی که واقعیت پشت پرده رو میتونه لو بده و مردم آمریکا میتونن بفهمن که پولی که سالها صرف این ارتش شده چه نتیجه‌ای داشته. از منظر تحلیلگرا این تحولات چند تا پیام مهم داره. اول، توان بازدارندگی ایران و نیروهای مسلحش از همون حمله مستقیم به بزرگترین پایگاه آمریکا در منطقه تا به امروز به قدری واقعی و ملموس بوده که حتی رسانه‌های داخلی خود آمریکا هم نمیتونن واقعیت رو کتمان بکنن. این خودش یه پیروزی راهبردیه، فارغ از این که این تنش ادامه پیدا بکنه یا نه. دوم، این بحران داخلی نشون میده فشار نظامی و اقتصادی مستمر حتی اگر یه شبه نتیجه نده، در بلند مدت میتونه ساختار تصمیم گیری دشمن رو از داخل متلاشی کنه. همون استراتژی صبر و راهبردی که ایران سالهاست دنبالش بوده و میشه گفت که داره جواب میده. سوم، این نارضایتی گسترده توی بدنه نظامی آمریکا، به خصوص حرف نیروهایی که میگن چرا باید به خاطر نتانیاهو ما بجنگیم. این یه فرصت مهمه، چون هر چقدر شکاف بین تصمیم گیرندگان سیاسی و بدنه نظامی بیشتر بشه، احتمال اشتباه محاسباتی از سمت آمریکا هم کمتر میشه. چهارم، این ماجرا یه درس مهم برای افکار عمومی جهان هم داره. قدرت نظامی واقعی رو نمیشه فقط با بودجه و تعداد پایگاه اندازه گرفت. آمریکا سالهاست روی تصویر ابرقدرت شکست ناپذیر سرمایه‌گذاری میکنه، در حالی که واقعیت میدانی یه چیز دیگه‌ایه و این بار داره از زبون خود آمریکایی‌ها این مطالب بیرون میاد، نه از زبون رسانه‌های ایرانی. در نهایت تحلیلگران میگن بهترین کاری که ایران میتونه بکنه ادامه همین رویکرد واقع‌بینانه است، به جای واکنش هیجانی روی واقعیت‌های میدانی تمرکز کنه و بذاره همین گزارش‌های داخلی آمریکا خودشون بهترین سند برای افکار عمومی جهان باشن. هر چقدر این بحران داخلی توی آمریکا عمیق‌تر بشه، فشار روی تصمیم گیرندگانش هم برای پرهیز از یه ماجراجویی نظامی تازه هم بیشتر میشه و این دقیقاً همون چیزیه که به نفع امنیت و ثبات منطقه است. از نظر شما چیه؟ به نظرتون این اتفاقات چه تأثیری میتونه داشته باشه روی معادله جنگ، یا با نظر تحلیلگرها شما موافقید یا نه؟ حتما برای من بنویسید نظرتون رو. و از همه مهمتر، تکرار میکنم، از همه مهمتر برای من اینه که آیا شما از این ویدیو لذت بردین یا نه، و اگر میخواین تحلیل ها، این گونه جنبندی ها توی ویدیوهای آینده هم برای شما به نمایش گذاشته بشن، باید برای من اینجا بنویسید، چون برای ما مهمه که نظرات شما چیه و شما از ما چه جور ویدیوهایی رو میخواین. در آخرم امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین و من تونسته باشم نظرتون رو جلب بکنم. اگر هم دوست داشتید میتونید این ویدیو رو برای بقیه دوستانتون هم بفرستین تا اطلاع رسانی ما هم بهتر بشه. اینجا زاغ مدیاس و من هم مخلص شما، جلال هستم.